درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک ماندالا دریم کچر بسیار زیبا. حالا میتونه دریم کچر باشه یا اینکه حالا دریم کچرش نکنید. ماندالا فرشته مقدس، یک کار فوق العاده جذاب و زیبا. من این کار رو با کانوا غزل بیبی کتان دارم بافت میزنم. قلابش هم گفته 2 تا 3 میل میتونه باشه. من از 3 استفاده میکنم. شما از هر نخ دیگه ای که بخواید میتونید استفاده کنید. نخهای ظریف‌تر مثل مرسریز، آلیز دیوا یا اینکه میتونید از کانوای مکرومه هم استفاده کنید. من میتونید هم مارکر استفاده کنید برای ابتدای کار، ولی ترجیحاً 2 تا نخ باشه بهتر. مرسی از پیام‌های قشنگتون. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم با هم دیگه این کار زیبا رو بافت بزنیم. برای شروع رجمون ابتدا میایم یه گره میزنیم سر قلابمون. 1 2 3 زنجیره و درون زنجیره اولم میام 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. ببینید 4 تا پایه بلند بافتم اینجا. خب دوستان ببینید این الان شد. این نخ باید نشانش رو داشته باشیم. این میشه زنجیره اول من. این میشه 3 تا زنجیره شروع رجم. خب میتونم این رو با یک نخ یا یک مارکر اون رو نشاندارش کنم. زنجیره اول رجم میتونید نشاندار کنید یا اینکه خودش نخ داره دیگه. پس این زنجیره اول، این 3 تا زنجیرم هست. خب حالا در ادامه بافتم میام دور 3 تا زنجیره اولم که میشه این پایه اینجا 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 1 و 2. دوباره میام روی زنجیره اولم که میشد اینجا این نخ. خب میام روی زنجیره اولم 2 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 و 2. حالا روی دوباره ادامه میدم بافتم رو روی 3 تا زنجیرم میشه این پایه. خب روی 3 تا زنجیره 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 1 و 2. بافت رو ادامه میدم روی زنجیره اولم. خب ببینید دیگه پر شده تقریبا. روی زنجیره اولم میام 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. و دوباره در ادامه بافتم میام روی زنجیره اول. دوستان اینجا رو خیلی دقت داشته باشید. روی زنجیره 3 تا زنجیره‌ای که بافتم ببینید این 4 تا پای بلنده، این 3 تا زنجیرمه. خب میام روی زنجیره سوم، این رو میکشم میارم این طرفتر، میام روی زنجیره سومش یک پایه بست میزنم. اینم حالا هی تو دست و پای منه. به این شکل. ببینید شکل بافتمون رو. این روی کارمون هست. خب این پایان رج اولمونه. برای شروع رج دوم همینجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. 1 2 3. حالا دور همین پایه که الان بست زدیم، در واقع همون 3 تا زنجیرمون هست، میام 4 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 1 2 3 و 4. حالا میام بست میزنم به زنجیره سوم. ببینید 1 2 3 4. این هم زنجیره سومش، بست میزنم بهش و
یک پایه ذرتی بافتم. یک زنجیره میزنم. در ادامه بافتم دور پایه بعدی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو یک جا می بافم. 1 و 2. یک زنجیره میزنم. دور 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر، قلاب رو از زیر وارد می کنم. دور پایه میبرم و یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر می بافم. 1 2 و 3. در حد ممکن دارم آهسته می بافم. یک زنجیره میزنم. حالا دور پایه های، ببینید این 2 تا پایه‌ای هست که ما تو رج قبل اون رو برجسته بافته بودیم. دور پایه اولش میام یک پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. دور پایه بعدیش 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا می بافم. 1 و 2. به این صورت. در ادامه دوباره یک زنجیره میزنم. حالا همین پایه رو که الان من روش 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو بافتم میکشم میارم جلو، گندمیش رو میگیرم. خب روی گندمیش یک پایه بلند میبافم، پایه بلند ساده. دور 2 تا پایه بعدی هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 1 و 2. به این صورت 2 تا پایه رسیدیم به 2 تا پایه‌ای که برامون به صورت برجسته هست. خب دور اولین پایه‌اش روی اولین پایه روی اولین پایه یک پایه بلند ساده می بافم. یک زنجیره میزنم. حالا دور همین پایه که الان یک پایه بلند بافتم 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا می بافم. 1 و 2. به این صورت دور پایه بعدی از همین 2 تا برجسته ها یک پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. دوباره یک زنجیره میزنم. حالا دور 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر می بافم. کشیم بیاریم بیرون. قلاب رو به پشت میبریم و یک پایه بلند برجسته از زیر. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم. دور پایه بعدیش حالا یه دونه پایه مونده برامون. 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 1 و این هم 2. یک جا بافتم. دوباره یک زنجیره میزنم و میام روی پایه ذرتیم یک پایه بست میزنم. این پایان رج دومم هست. به این صورت این پشت بافته، این هم روی بافتمون. خب برای شروع رج سوم من به این دیگه نشانگرم دیگه احتیاجی ندارم، اون میذارم کنار. برای شروع رج سوم 1 2 زنجیره میزنم درون پایه ذرتیم. تو خود پایه ذرتی یک پایه متوسط میبافم به این شکل. حالا 5 تا زنجیره 1 2 3 4 و 5 تا زنجیره میزنم. میام دور پایه اول از این برجسته ها 2 تا بلند برجسته از رو یک جا میبافم. 1 و 2. دور پایه بعدی یک بلند برجسته از رو، یک زنجیره. دور 3 تا پایه بعد هر کدوم یک بلند برجسته از زیر می بافم. 1 2 و 3. به این صورت یک زنجیره میزنم. دور
دور 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. 1 و 2. 2 تا بلند برجسته از رو. و در ادامه دور پایه بعد 2 تا بلند برجسته از رو یک جا می بافم. 1 و 2. به این صورت یک زنجیره میزنم. حالا میام توی فضای اینجا، فضای تک زنجیره ایم، یه دونه پایه بلند میبافم. به این شکل دور 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر میبافم. 1 2 3 و آخریش 4. به این شکل. حالا میام در فضای زنجیره‌ای، تک زنجیره‌ای، یه دونه پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، دور پایه برجسته بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا میبافم. 1 و 2. دور 2 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 و 2. گفتم. حالا یک زنجیره میزنم، دور 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر میبافم. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم، دور پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. دور پایه برجسته بعدی 2 تا بلند برجسته از رو یک جا میبافم. 1 و 2. به این صورت. حالا 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 زنجیره روی پایه متوسطم که بافته بودم اول رج، پایه متوسط. ببین این زنجیره ها بود، این پایه متوسطم میام با یک پایه بلند بافت رو به هم اتصال میدم. این پایان رج سومم هست. ببینید اینجا 5 تا زنجیره داشتم، اینجا هم 2 تا زنجیره زدم، یک پایه بلند که یک پایه بلند مصادف با 3 تا پایه زنجیره است دیگه که روی هم میشه 5 تا زنجیره. 5 تا زنجیره هم به این شکل به تقارن میرسه. خب برای شروع رج چهارم من ابتدا این پایه بلندی رو که بافتم و یه مارکر میزنم و برای شروع رج چهارم دور این پایه 2 تا زنجیره و پایه متوسط با هم به این صورت میگیرم، 5 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 1 یک جا، 2 3 4 و 5. اینو مارکر زدم چون که قرار هست روی این پایه بست زده بشه برای اینکه اشتباه نشه. خب 5 تا پایه بلند برجسته از رو که بافتم، میام توی فضای 5 زنجیره‌ایش یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم، دور پایه بلند اولم رو میگیرم به صورت برجسته از رو، 2 تا پایه بلند یک جا میبافم. 1 و 2. 2 پایه بعدی هر کدوم یک بلند برجسته از رو می بافم. 1 و 2. به این شکل 2 پایه های بعد روی 6 تا پایه هر کدوم یک بلند برجسته از زیر می بافم. پس 6 تا برجسته از زیر قرار هست ببافیم. 1 2 3 4 5 و 6.
به این صورت یک زنجیره میزنم. حالا پایه برجسته بعدی و این فضای زنجیره‌ای رو رها میکنم. پس این پایه فضای زنجیره رها دور پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا می بافم. 1 و 2. 4 تا پایه بعد رو هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 1 2 3 و 4. پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا می بافم. 1 و 2. به این صورت یک زنجیره میزنم. دوباره این فضای زنجیره‌ای و این پایه بلند رو رها میکنم. دور 6 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند برجسته از زیر میبافم. پس یک پایه یک زنجیره رها شده. 1 2 3 4 5 و 6. به این صورت 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 1 و 2. پایه بعدی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو یک جا می بافم. 1 و 2. یک زنجیره میزنم و میام روی حالا این جایی که مارکر زدم این مارکر رو در میارم. روی همین پایه یک پایه بست میذارم. این پایه بست برابر با پایه کوتاهی که اینجا بافتم. به این صورت میشه پایان رج 4مون. برای شروع رج 5مون 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3. این 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند. یک زنجیره هم برای فاصله میزنم. حالا اینجا رو ببینید دوستان، ما برای بستمون یک پایه بلند زده بودیم و 2 تا زنجیره اینجا داشتیم. میخوایم بیایم درون این 2 تا زنجیره بافت انجام بدم. به این شکل که نخم سر قلاب درون این 2 تا زنجیره وارد میشم. یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. به این شکل و یک زنجیره میزنم. حالا این 5 تا پایه بلندی رو که اینجا داریم، پایه اول و پایه آخر رها میشه روی این 3 تا پایه. ببینید این گندمی بافته، لوپ جلویی، لوپ پشتی. روی این 3 تا پایه هر کدوم 3 تا بست میزنم. پس پایه اول رو رها کردم، از روی پایه بعدی یک لوپ پشتی، 2 یا همون بک لوپ، 3 تا بست زدم. پایه آخر رو هم نبافته رها میکنم. دوباره یک زنجیره میزنم. حالا ببینید این پایه کوتاهی رو که اینجا بافتم توی فضای 5 زنجیره کنارش اینجا میشه توی رج 3. خب اینجا وارد میشم، اون یک پایه بلند یک زنجیره رو اینجا تکرارش میکنم. یک پایه بلند، اجازه دارید عذر میخوام. خب بعد از پایه کوتاه تو فضای 5 زنجیره رج 3 یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم به این شکل. حالا یک زنجیره میزنم روی خود این پایه کوتاه هم، روی این پایه کوتاه یه دونه پایه بلند میبافم. پایه کوتاه رج 4. یک پایه بلند و یک زنجیره میزنم. دور پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 و 2.
پایه بعدش رو رها میکنم روی 6 تا این پایه رها، روی 6 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از روی یک جا می بافم. 1 و 2. پایه بعد 2 تا پایه بلند برجسته از رو. پس روی 2 تا پایه پشت هم هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم. یک زنجیره می زنم. این فضای یک زنجیره ای رو رها می کنم. روی پایه یک زنجیره زدم. بله، این فضای یک زنجیره رها میشه. روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو یک جا می بافم. پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا می بافم. بعدی یک بلند برجسته از رو می بافم. بعدی 2 بلند برجسته از رو یک جا. بعدی یک پایه بلند برجسته از رو. بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو یک جا. بعدی یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. یک زنجیره می زنم و فضای زنجیره ای رو رها می کنم. دور پایه بعد 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا می بافم. 1 و 2. بعدی کار به قرینه داره تکرار میشه. 2 پایه بلند برجسته از رو به این صورت و حالا روی 6 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 1 2 3 4 5 و 6. پایه بعدی رو رها می کنم. روی پایه بعد 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو یک جا می بافم. 1 و 2. یک زنجیره می زنم. حالا میام روی این 3 تا زنجیره شروع رج، 3 تا زنجیره داشتم، یک زنجیره برای فاصله. 1 2 3. روی سومین زنجیره شروع رجم 2 تا نخش رو بگیرم، یک پایه بست میزنم. به این شکل رج رو به انتها میرسونم. پایان رج پنجمم هست. برای شروع رج ششم 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 به عنوان یک پایه بلند. 2 تا زنجیره دیگه به عنوان فاصله. 4 و 5 شد. 5 تا زنجیره زدم. حالا میام روی این پایه بلند ها، پایه اولش رو میگیرم، یک پایه متوسط به صورت برجسته از رو بافتم. یک زنجیره. پایه بلند بعدی یک پایه متوسط برجسته از رو بافتم و در ادامه یک زنجیره میزنم. حالا روی 3 تا پایه بسته که توی رج قبل دارم دوباره لوپ پشتی بک لوپ رو میگیرم. 3 تا پایه متوسط میبافم. عذرخواهی میکنم. 1 2 و 3. به این صورت یک زنجیره میزنم. حالا دوباره رسیدم به یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند. پایه اولش رو میگیرم، یک پایه متوسط برجسته از رو، یک زنجیره. پایه بعدی یک پایه متوسط برجسته از رو که بافتم. حالا 1 2 تا زنجیره میزنم. میام روی این پشت بافته اون پایه بلند ساده ای که داشتم یک پایه بلند میبافم. یک زنجیره میزنم. پایه بعدی
2 تا پای بلند برجسته از رو یک جا می بافم. 1 و 2. حالا پایه بعدش رو نبافته رها می کنم. روی 4 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. 1 2 نخم تاب خورده 3 و 4. 4 تا بلند برجسته از رو که بافتم، پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا می بافم. 1 و 2. پایه بعد 2 تا بلند برجسته از رو یک جا. 1 و 2. پایه بعدی هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا بافتم. پس روی 3 پایه هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافتم. 1 2 3. ببینید به این شکل. و میام یک زنجیره میزنم. حالا پایه بعد رو رها میکنم. روی پایه بعدیم یک پایه بلند میبافم. به این شکل. پایه بعد دوباره رها میشه. میام توی فضای تک زنجیره‌ای 4 تا پایه بلند میبافم. 1 پایه بلند ساده است. 2 3 و 4. پایه بعدی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 1 و 2. بافتمون یک پایه رو رها می کنم. روی پایه بعدی یک بلند برجسته از رو می بافم. بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو. 1 و 2 یک جا بافتم. پایه بعد رها میشه. پایه بعدیش یک بلند برجسته از رو. بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو. 1 یک جا و 2 یک پایه رها. بعدی یک بلند برجسته از رو. میخوام یکی رها. پایه بعدی یک بلند برجسته از رو. بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا بافتم. بعدی رها. پایه بعد یک بلند برجسته از رو بافتم. در ادامه در فضای تک زنجیره‌ایم 4 تا پایه بلند ساده می بافم. 1 2 3 و 4. پایه بعدش رو رها می کنم. روی پایه بعدی یک پایه بلند گندمیش رو می گیرم. یک بلند ساده می بافم. یک زنجیره می زنم. پایه بعد رها میشه. بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا می بافم. 1 2. بعدی 2 بلند برجسته از رو. 1 و 2. بعدی 2 بلند برجسته از رو. این همون 3 تاییه که اون سمت بافتیم. 3 تا پایه هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافتم. حالا روی 4 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند برجسته از رو می بافم. 1 2 3 و 4. پایه بعدی رو رها می کنم. روی پایه آخرم میام 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 1 و 2. یک زنجیره میزنم. حالا میام این 5 تا زنجیره شروع رجم بست میزنم به زنجیره سوم. 1 2 3. پایه بست به زنجیره سوم. به این صورت بافتمون در میاد در پایان رج ششم. برای شروع رج هفتم 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند. 4
5 6 3 زنجیره برای فاصله میزنم. حالا میام این فضای 2 زنجیره‌ای رو رها میکنم. دور پایه متوسطم یک متوسط برجسته از رو میبافم. فضای زنجیره رها، دور پایه متوسط بعدی یک پایه متوسط به صورت برجسته از رو میبافم. روی پایه بلند ببینید این بست هامونه. یه 3 تا بست توی رج 6 داشتیم، 3 تا بست توی رج 5 و میرسیم به این 5 تا پایه بلندی که اینجا داشتم. خب 1 2 3 این که نه این پایه بلند بود. 1 2 3 4 5 میام دور هر کدوم رو میگیرم به صورت برجسته از رو یک پایه بلند نیمه میبافم. یعنی مرحله اولش رو میرم. 1 2 3 4 و 5. مرحله اولش رو بافتم. 2 4 6 تا نخ سر قلاب دارم. همه رو با هم یکی کردم، یک پایه ادغام بافتم. بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم میام دور پایه متوسط یک پایه متوسط برجسته از رو میبافم. پایه زنجیره رها میشه. در فضای متوسط بعدی یک متوسط برجسته از روی دیگه میبافم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم. این فضای 2 زنجیره رو رها میکنم. روی پایه بلندم یک پایه بلند ساده میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. حالا میام دور همین پایه بلندی که بافته بودم 3 تا پایه بلند یه جا میبافم. 1 2 و 3 و میام در فضای تک زنجیره‌ای یه دونه پایه کوتاه میبافم. در ادامه بافتم دور پایه بعدی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 1 و 2 یک جا بافتم. پایه بعد رو رها میکنم. بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، بعدی یک بلند برجسته از روی 2 تا پایه هر کدوم یک بلند برجسته از رو بافتم. پایه بعد 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا می بافم. دوستان دقت داشته باشید که با یک کم و زیاد کردن کارتون اشتباه نشه. بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو 1 و 2، بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو 1 و 2، روی 3 تا پایه 1 2 3 هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافتم. پایه بعدی رو رها میکنم. روی پایه بعد 2 تا پایه بلند برجسته از رو 1 و 2، یک زنجیره میزنم، یک پایه رها، روی پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. پایه بعدی رها میشه، میام توی فضای زنجیره‌ای 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. پایه بعدی رو رها میکنم. اینجا 4 تا پایه بلند ساده بافته بودم. از وسط پایه بلند یعنی 2 تا پایه بلندش رو رها میکنم. از پشت قلاب رو وارد میکنم، به پشت میبرم و یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. این 2 تا پایه کوتاه دیگه، این پایه‌های ساده رها میشه و دور پایه بعدیش 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 1 و 2. ببینید چی شد. این 2 تا پایه بلند اینجا رها شد، 2 تا پایه بلند اینجا و در ادامه پایه بعدش رو
رها میکنم. روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 و 2 و پایه بعدیش رها میشه. پایه بعد 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو یک جا، 1 و 2، بعدی 2 بلند برجسته از رو، 1 و 2، پایه بعدش رو رها میکنیم. بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو، 1 و 2، بعدی 2 بلند برجسته از رو، 1 و 2، پایه بعد رها میشه. پایه بعدش 2 بلند برجسته از رو، 1 و 2. حالا 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 و میام روی این 4 تا پایه بلندایی که داشتیم، 1 2 تا پایش رها میشه، قلاب رو از پشت وارد میکنم، دور زنجیرش به پشت میچرخونم و 1 پایه کوتاه میبافم. 2 تا پایه بعد رو هم رها میکنم، این پایه هم رها میشه، پس میشه 1 2 3 تا پایه رها شد. توی فضای زنجیره‌ای 5 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5. در ادامه پایه بعد رها میشه، پایه بعدی 1 پایه بلند برجسته از رو، 1 زنجیره، پایه بعدی رها، بعدی 2 بلند برجسته از رو، بعدی رها، پایه بعدش 2 تا پایه بلند برجسته از رو، 1 و 2، پایه بعدی هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو، 1 و 2، بعدی هم به همون شکل 2 تا پایه بلند برجسته از رو. به این صورت حالا روی 2 تا پایه بعد هر کدوم 1 دونه پایه بلند برجسته از رو میبافم، 1 و 2. به این شکل پایه بعدی رو رها میکنم، روی پایه بعدش 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو، 1 و 2. در فضای تک زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه. حالا این زنجیره هایی رو که داشتم ببینید، 1 2 3 دستم رو اینجا میذارم، 3 تا پایه بلند دورش میبافم، 1 2 و 3. 2 تا زنجیره میزنم و بست میزنم به همین پایه بلند سوم. این طرفم شروع کنیم بشمریم، 1 2 3. روی پایه بلند سومش 1 پایه بست میزنم به این شکل. این میشه پایانه، ببینید کارمون داره شکل میگیره فرشتمون. این پایان رج 7مون هست. خب برای شروع رج 8مون ابتدا 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 به عنوان 1 پایه بلند، 4 5 6 3 تای دیگه برای فاصله. اینجا رو ببینید ما 2 تا پایه متوسط داریم، 1 پایه ادغام داریم و 2 تا پایه متوسط. حالا همه اینا رو میخوام با هم بگیرم و پایه ادغام ببافم، به این صورت که با پایه کوتاه نیمه، قبلا توضیحش داده شده. ببینید دور متوسط اول 1 نخ میگیرم، در همین حد میشه پایه کوتاه نیمه. متوسط بعدی 1 نخ میگیرم، یعنی 2 تا یکی آخرش رو انجام نمیدم. دور ادغام 1 نخ میگیرم، دور متوسط بعدی 1 نخ،
دور متوسط بعدی هم یک نخ گرفتم. ببینید 1 2 3 4 5 6 6 تا نخ دارم. حالا یه نخ میگیرم و همه رو با هم یکی میکنم. به این صورت یک پایه ادغام بافتم. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3. فضای 3 زنجیره ای رو رها میکنم. روی ببینید این پایه‌ای بود که ابتدا یک پایه بلند بافتم، بعد روش اومدم 3 تا پایه بلند دیگه بافتم. حالا من میخوام روی خود این پایه بلند پایه ببافم. یک پایه بلند میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. بافتی رو که اجازه بدید این توی زنجیره افتاد. روی خود پایه بلند یک پایه بلند میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. بافتی رو که توی رج قبل اینجا رفته بودم یک بار دیگه اینجا تکرار میکنم به این شکل که روی پایه‌ای که الان بافتم میام 3 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 و 3. حالا ببینید این 3 تا پایه بلندی رو که دارم، این 2 تا زنجیرمه، به این کار ندارم. روی این 3 تا پایه بلند پایه اولش میام یه دونه پایه بست میزنم. 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 و 5. و این 3 تا پایه بلندها و پایه کوتاه ببین میشه این 3 تا پایه بلندها که یکشو بست زدم. 1 2 3. این 3 تا پایه رها میشه. 2 تا بلند یک کوتاه رها میشه. دور پایه بعدی 2 تا پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو. پایه بعدش رو رها میکنم. بعدی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. بعدی 2 بلند برجسته از رو. 1 و 2 یک جا. پایه بعدی رو هم به این شکل 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. بعدی رو هم 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو. 1 و 2. پایه بعدش رو رها میکنم. بعدی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو. 1 و 2. و در ادامه پایه بعد رو رها میکنم. بعدی 2 پایه بلند برجسته از رو. 1 و 2. یک زنجیره میزنم. پایه بعدی رو رها میکنم. روی پایه بعدش یک پایه بلند برجسته از رو میبافم به این شکل. در فضای تک زنجیره‌ای که رسیدم 6 تا پایه بلند یک جا میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. روی این 5 تایا این 5 تا پایه بلندی که بافته بودم 2 تا پایه اولش رو جدا میکنم. 3 تا این طرف افتاد، 2 تا این طرف. قلاب رو به پشت میبرم به این شکل. یک پایه کوتاه میبافم. خب به این شکل. حالا 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 و میام توی فضای 5 زنجیره ایم یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو یک جا میبافم. 1 و 2. ببینید شکل بافتم رو. و یک پایه رها روی پایه بعد 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. دوستان این رو باید 8 بار تکرار کنم. یک پایه رها روی پایه بعد 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو. یک پایه رها. پایه بعدی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو. یک پایه رها
روی پایه بعد 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو. چند تا شد؟ 1 2 3 4 5. یک پایه رها روی پایه بعد 2 تا بلند برجسته از رو. یک پایه رها روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو. 1 2 3 4 5 6 7 و یک پایه رها روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافتم و این رو 8 بار تکرارش کردم. خب و در ادامه میام 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. پایه بعدی رو رها میکنم. توی فضای 5 زنجیره ایم یک پایه کوتاه میبافم و 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5 تا زنجیره میبافم. حالا روی این دسته 5 تایی پای بلند تا که بافته بودم اینجا حالا 3 تا پایه رو میارم سمت خودم. 1 2 3. ببینید 3 تا پایه سمت خودم، 2 تا پایه هم این سمته. قلاب رو به پشت میبرم و یک پایه کوتاه میبافم. حالا این 2 تا پایه بلند 1 2 رها، این پایه برجستم رها، پس شد 1 2 3. 3 تا پایه رها توی فضای تک زنجیره‌ای میام 6 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. خب این 6 تا پایه بلندم رو که بافتم، حالا پایه بعد رو رها میکنم. روی بعدی یک پایه بلند برجسته از رو، یک زنجیره بعدی رها روی پایه بعد، 2 تا پایه بلند برجسته از رو، 1 و 2. پایه بعد رها بعدی 2 تا بلند برجسته از رو، 1 و سعی میکنم و 2 و در ادامه بافتم بعدی رها، پایه بعدش 2 تا پایه بلند برجسته از رو، روی پایه بعد 2 تا پایه بلند برجسته از رو، پایه بعد 2 بلند برجسته از رو و در ادامه پایه بعد رو رها میکنم. روی بعدیش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. دقت داشته باشید به پایه هایی که رها میشه و پایه هایی که رها نمی کنیم. در ادامه 5 تا زنجیره 1 2 3 4 و 5. این پایه کوتاه رو رها میکنم. پایه کوتاه و 1 2 پایه بلند رها میشه 3 تا. 1 2 3 رها. روی پایه چهارم میام یک پایه بست میزنم، 1 2 زنجیره میزنم. حالا میام روی این 6 تا زنجیره ای که زده بودم 1 2 3 دستمو میذارم روی 3 تا زنجیره سومش. مثل رج قبل هست این قسمت 3 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 و 3. 1 2 زنجیره. حالا از این سمت برم 1 2 3 میام روی زنجیره سوم یک پایه بست میزنم و به این شکل رج هشتمم رو به پایان میرسونم. فرشتمون دیگه یواش یواش شکل خودشو میگیره. به این ترتیب برای شروع رج نهممون میایم یک زنجیره میزنیم. این فضای زنجیره پای ادغام، فضای زنجیره بعدی رو رها میکنم. میام روی این پایه بلندی که توی رج قبل روش 3 تا پایه بلند بافتیم و 2 تا زنجیره هم روش زدیم، روی این پایه یک پایه متوسط میبافم به این شکل. 1 2 3 تا زنجیره میزنم دور همین پایه متوسط. میام
2 تا پایه بلند می بافم. 1 و 2 و میام بست میزنم. این 3 تا پایه بلندی رو که داریم، این 2 تا زنجیره است. این اولین پایه بلند. روی اولین پایه بلندم میام 1 پایه بست میزنم. حالا 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 و 5. این پایه ها رو دیگه رها میکنم. توی فضای زنجیره‌ای 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم و میام روی این پایه هایی که حالا اینجا دارم، دسته پایه بلند ها. ببین هر کدوم دسته دوتایی پایه بلند هست. خب 1 2 3 4 5 تا روی 5 تا دسته دوتایی پایه بلند هام رو پایه اولشون رو 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. این 5 تا دسته رو 1 و 2. پایه دومشون رو نبافته رها میکنم. دوباره پایه بعدی، دسته بعدی، پایه اولش 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو، پایه بعد رها. دسته سوم، پایه اول 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو، پایه بعد رها. دسته چهارم، پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو، پایه بعد رها. دسته پنجم، پایه اول 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو می بافم. 1 2 3 4 5. 5 تا دسته رو که بافتم، حالا در ادامه بافتم میام روی این پایش که اینجا رها میشه هیچی. روی دسته بعدی اینجا 1 زنجیره اول بزنم. خب حالا میام این پایه بعدی رو رها میکنم. روی پایه بعد 1 پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. پایه بعدش رها میشه. میام توی فضای تک زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. حالا روی این 6 تا پایه بلندی که اینجا بافته بودم وسطش رو پیدا میکنم. 1 2 3 قلاب رو وارد میکنم، به پشت میبرم، 1 پایه کوتاه به این صورت میبافم. 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. این 3 تا پایه رها میشه. کلا این پایه ها رو رها میکنم. میام توی فضای زنجیره 5 زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره. در فضای زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه میبافم. دوباره 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5 تا زنجیره. ببینید این شکل بافتمون تا به اینجا شده. خب در ادامه بافتمون اینجا رو دقت داشته باشید. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8. من 8 تا پایه دسته دارم. 2 تا روش پایه بلند برجسته از رو دارم. این رو هم به همون شکل بافته میشه، یعنی فقط روی پایه های اولش بافت میزنیم، ولی به این شکل. روی دسته اول، پایه اول 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 و 3. پایه بعدش رها میشه. دسته دوم، پایه اول 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو بافته میشه. پایه بعد رها. دسته بعدی، پایه اول 3 تا پایه بلند برجسته از رو بافته میشه. ببینید دوستان، باید یکی در میون این رو تکرار کنیم. پایه بعدی رها میشه. روی دسته بعد، پایه اول 2 تا پایه بلند بافته میشه. 1 و 2. ببینید به این صورت شد. دسته اول 3 تا پایه بلند بافتم روی پایه اول، پایه بعد رها. دسته بعدی 2 تا پایه بلند، پایه بعد رها. دسته بعدی پایه اول 3 تا پایه بلند، پایه بعد رها. دسته بعدی پایه اول 2 تا پایه بلند. اون رو تکرار میکنم تا
به دسته این هشتم که برسم به همین ترتیب. الان 2 تا پایه بلند بافتم، پایه بعد رها میشه، دسته بعدی پایه اول 3 تا پایه بلند. تکرار میکنیم این بافت رو تا آخر این بافت. خب ببینید من این قسمت رو بافتم. در انتها ما ببینید این دسته های ستاییه، 1 2 3 4 که روشون 3 تا پایه بلند بافته شده. این دسته هایی که 2 تا پایه بلند بافته شده، 1 2 3 4. دسته آخر 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافتیم روشون. خب به این شکل. حالا در ادامه بافتم 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره. توی فضای 5 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره. تو فضای 5 زنجیره بعدی هم یک پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. میرسم به این 6 تا پایه بلندایی که بافته بودم. 3 تا پایه بلند رو جدا میکنم. 1 2 3. قلاب رو از پشت به همون شکل گفته شده وارد میکنم و یک پایه کوتاه میبافم. در ادامه این پایه ها رها میشه، پایه بلند بعدی هم رها میشه. میام توی فضای تک زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. عذرخواهی میکنم. 7 تا پایه بلند که اینجا بافته شد، در ادامه میام یک پایه رو رها میکنم. این پایه رها میشه، روی پایه بعدی، دور پایه بعدی یک پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم و در ادامه یک زنجیره میزنم. حالا دوباره ببینید ما 5 تا دسته دوتایی پایه بلند داریم. منتها اینجا میایم پایه اولش رو رها میکنیم، روی پایه دوم 2 تا پایه بلند میبافیم. پس روی این 5 تا دسته پایه اول رها، روی پایه دوم 2 تا پایه بلند یک جا میبافیم و این رو تکرار میکنیم. دسته بعدی پایه اول رها، روی پایه بعدیش 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم به این شکل. خب این 3 تای دیگه هم درست مثل این بافت میزنیم. خب ببینید به این شکل من 5 تا دسته هام رو بافتم و در ادامه 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 و 5 تا زنجیره. در فضای 5 زنجیره یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره. حالا ببینید اینجا رو، این پایه بست رو رها میکنم، این پایه ها رها میشه، این 2 تا پایه رها میشه. روی پایه بلند آخرم میام یه دونه بست میزنم، روی پایه بلند از این 3 تایی ها منظورم بود. و در ادامه بافتم توی فضای تک زنجیره‌ای که اینجا ابتدای رجم زده بودم 2 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. 1 و عذرخواهی میکنم 2 تا پایه بلند زدم. حالا میام بست میزنم. ببینید این 3 تا زنجیره‌ای که شروع رجمون داشتیم، بست میزنم به 3مین زنجیره شروع رجم و رجم رو به این شکل به پایان میرسونم. این دوستان پایان رج 9مون هست. برای شروع رج 10 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. میام پایه بعدی رو رها میکنم، روی پایه بعد پس یک پایه رها، روی پایه بعدی به صورت برجسته از زیر میام یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم. در فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه، 1 2 3 تا زنجیره. در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 تا زنجیره. حالا ببینید این دسته هایی که دارم 4 تا دسته بعدی 1 2 3 4 روی 4 تا دسته بعدی پایه اولش 2 تا پایه بلند برجسته از رو می بافم. 1 و
2. پایه بعد رو رها میکنم، دسته بعدی پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. خب این رو باید تکرار کنیم. پایه بعد رها میشه، روی دسته بعد پایه اولش 2 تای دیگه میبافم. پس روی این 2 تا دسته رو هم مثل همین بافت بزنیم. خب ببینید من روی 4 تا دسته رو به این شکل بافتم. پایه اول هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو، پایه دوم رو رها کردم و در ادامه حالا میام یک زنجیره میزنم. پایه بعدیش که رها میشه، روی پایه بعد یک بلند برجسته از رو میبافم. پایه بعد رو رها میکنم، میام در فضای تک زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. به این صورت 7 تا پایه بلندم رو که بافتم، یک پایه رو روی این پایه که رها میشه. خب روی این 7 تایی‌ها که بافتم 1 2 3 تا پایه رو رها میکنم، از وسطش قلاب رو به پشت یک پایه کوتاه میبافم. خب این پایه ها دیگه رها میشه. در ادامه 1 2 3 4 تا زنجیره. پس پایه بلندا رها شد، 4 تا زنجیره زدم. توی فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. در فضای زنجیره بعدی دوباره یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. در فضای زنجیره آخرم 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم. حالا میرسیم به دسته هایی که 3 تایی بافته بودیم و 2 تایی بافته بودیم. میایم اینجا روی دسته هایی که 3 تایی بافته شده، الان ببینیم دسته اول 3 تایی بافته شده دیگه، پایه اولش رو رها میکنم، دور پایه بعدی یعنی پایه دوم یا پایه وسطی 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 و 3. پایه بعد رها میشه. حالا میرسم روی دسته 2 تایی، دور پایه اولش 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و باید این رو تکرارش کنم. 1 2 3. پایه بعد رها میشه، روی دسته 3 تایی پایه اول رها، دور پایه دوم یا وسطیش 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و این بافت رو تا دسته 8 باید تکرارش کنم. روی دسته 2 تایی این پایه رها شد، روی دسته 2 تایی دور پایه اولش 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و اجازه بدید این هم ببافم. پس این رها شد، روی دسته 2 تایی پایه اول 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 1 2 و 3. دوباره یک پایه رها میشه، از دسته 3 تایی پایه بعدش رها میشه، دور پایه وسطی 3 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و این بافت رو در انتهای دسته 8 تکرارش میکنم. خب دوستان به این شکل من 1 2 3 4 5 6 7 8 تا دسته 3 تایی الان پایه بلند بافتم. البته دسته آخر رو 2 تا بافتم، 3 تاش رو که بافتم ببینید به این شکل. خب دقت داشته باشید اشتباه نشه. یک زنجیره میزنم. حالا میام توی فضای زنجیره بعدی 3 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3. بافت الان دوستان ببینید داره به قرینه درست مثل این سمت تکرار میشه. 4 تا زنجیره 1 2 3 4. در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه 1 2 3 4. در فضای زنجیره بعدی یک پایه کوتاه 1 2 3 4. زنجیره که زدم میرسم به این 7 تایی‌ها. 4 تا پایه بلندش رو جدا میکنم. 1 2 3 4 رد میکنم.
و از وسطشون میام یه دونه پایه کوتاه میبافم و در ادامه این پایه ها رها میشه، این پایه ها رها، این پایه بلند هم رها میشه. در فضای تک زنجیره‌ای میام 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 پس 7 تا بلند اینجا ببافیم. به این شکل اونها رو بافتم. حالا پایه بعدی رو رها میکنم، پایه بعد رها میشه، دور پایه بعدیش یک بلند برجسته از رو میبافم، یک زنجیره میزنم روی. الان من اینجا 4 تا دسته دارم، دسته پایه بلند دارم. اینجا یک پایه اولش رو میام رها میکنم، روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم. 1 و 2 و اون رو تکرار میکنم. یک پایه رها، پایه اول رها میشه، روی پایه دوم 2 تا پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافم و روی 4 تا دسته این رو تکرار میکنم. الان این 2 تا دسته رو بافتم، روی 2 تا دسته بعد مثل همین تکرار کنیم. به این شکل من پایه هام رو بافتم. دوباره 1 2 3 4 تا دسته دوتایی پایه بلند دارم و در ادامه 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 تا زنجیره توی فضای زنجیره‌ای، یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره در فضای زنجیره بعدی، یک پایه کوتاه، 1 2 3 تا زنجیره. این پایه بست رها میشه. ببینید این 2 تا پایه‌ای هست که توی رج اول بافته بودم. روی پایه اولش این 2 تا پایه بلندی که ابتدای رج بافتیم، خب پایه اولش یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر می بافم، 1 2 زنجیره میزنم، این پایه بعد رها میشه. این 4 تا پایه بلند ابتدای رجم، 1 2 بست میزنم به دومین زنجیره شروع رجم و به این شکل رجم رو به پایان میرسونم. فوق‌العاده است این کار دوستان. به این شکل